به نام خدایی که از شدت حضور ناپیداست. عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت همه شما دوستان و همراهان. اینجا کانال راز، من فراز هستم و خداوند هم کارگردانه. امیدوارم هر کجای دنیا که هستی حالت خوب باشه، لبت خندون باشه و ساز دلت کوک کوک باشه. چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که تمرکز کنی، یعنی این که تصور کنی هر اونچه که در انتظار اتفاق افتاده نشستی. خب اگر نیت کردی و آماده ای، بشنویم پیام امروزا. مژده وصل تو کو که از سر جان برخیزم، طایر قدسم و از دام جهان برخیزم. به ولای تو که گر بنده خویشم خوانی، از سر خواجگی کون و مکان برخیزم. یا رب از ابر هدایت برسان بارانی، پیشتر زان که چو گردی ز میان برخیزم. بر سر تربت من با می و مطرب بنشین، تا به بویت ز لحد رقص کنان برخیزم. خیز و بالا بنما ای بت شیرین حرکات، که از سر جان و جهان دست فشان برخیزم. گرچه پیرم تو شبی تنگ در آغوشم کش، تا سحرگه ز کنار تو جوان برخیزم. روز مرگم نفسی مهلت دیدار بده، تا چو حافظ ز سر جان و جهان برخیزم. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر این غزل از لسان و غیب حافظ شیرازی. غزل 336 حافظ به احتمال خیلی زیاد مال اواخر عمر حافظه و در اون زمان سروده شده. میگه که هر وقت منو بنده خودت بدونی، من اگر سروری جهان رو هم داشته باشم اونو رها میکنم و حاضرم به بندگی تو تن بدم. مژده وصل تو کو که از سر جان برخیزم، طایر قدسم و از دام جهان برخیزم. میگه نوید و خبر خوش وصال تو چه زمانی میرسه که من پرنده و فرشته عالم پاک هستم، از زندگی چشم بپوشم و از دام این جهان پرواز کنم و به نوعی در بند محبوب بودن و یه نوع رهایی میدونه و داره اینجا نسبت بهش بیان میکنه احساس خودشو. به ولای تو که گر بنده خویشم خوانی، از سر خواجگی کون و مکان برخیزم. میگه سوگند به دوستی و محبت، داره قسم میده به ولای تو که گر بنده خویشم خوانی، که اگر منو غلام و چاکر خودت بدونی، از فکر سروری دنیا هر چیزی که هست دست میکشم و بندگیت رو میکنم. و چقدر زیبا، به نوعی شاید یک بیت از این غزل باشه، ولی به نظر من خودش دعاییه که یک دنیا حرف درش هست و من معتقدم هیچی زیباتر از اون نیست که دعایی باشه که هم درش صحبت از خیر باشه، هم امید باشه و هم چیزی باشه که اگر ورد زبون ما هست شیرین باشه، به دلمون بشینه، که قدرت کائنات رو بخواد به جریان در بیاره. و چه زیبا گفته توی بیت سوم که یا رب از ابر هدایت برسان بارانی، پیشتر زان که چو گردی ز میان برخیزم. معنیشو میگم اون موقع درک میکنی چرا نسبت به این بیت احساسی دارم که یه کمی قلقلک میده احساسات منو. میگه که خدایا پیشتر از اون که این تن خاکی من، قبل از اون که من بخوام از این دنیا برم و جسمم مثل گرد و غباری از
عالم هستی فقط بخواد به جا بمونه و روح من بخواد بره، از اون ابر راهنمایی بارانی برسون که من هدایت بشم، که من آگاه بشم. اینجوری نباشه که فقط جسم من بمونه، اونم به گرد و خاکی بخواد تبدیل بشه و من برم. و این همون عاقبت به خیریه دیگه. دیدی مثلا این مادر بزرگا قدیمی ها مثلا میگفتن پیر بشی عاقبت به خیر بشی، یه همچین دعای خیریه و این چیزیه که خودش در وصف خودش و طلب خیر و عاقبت به خیری داشته میکرده حافظ. تو بیت 4 که اینو میگه: بر سر تربت من با می و مطرب بنشین، تا به بویت ز لحد رقص کنان برخیزم. رو به محبوبش داره میگه اینا. میگه اگه سر خاک من اومدی، سر مزار من اومدی، لحظه ای با شراب و مطرب نوازنده سر خاک من بیا و اونجا درنگ کن، تا من با شنیدن بوی تو، با احساس کردن این که تو در سر مزار من هستی، من به اشتیاق تو، به شوق تو رقص کنان از توی گور، از توی قبرم، از توی آرامگاهم به پا خیزم و به سمتت بیام. عجب. خیز و بالا بنما ای بت شیرین حرکات، که از سر جان و جهان دست فشان برخیزم. میگه ای زیبای من، محبوب من، از جات برخیز و به عشوه رقص کن، تا در حال رقص و شادی دست از هستی و زندگی بشویم و فقط بخوام بندگی تو رو داشته باشم. گرچه پیرم تو شبی تنگ در آغوشم کش، تا سحرگاز کنار تو جوان برخیزم. اگرچه سال خوردم، رنجورم، ناتوانم، شبی با من به گرمی و محبت صبح کن، منو تو آغوش خودت فشار بده، تا بامدادان از کنار تو همچو جوانی بخوام زندگی رو دوباره آغاز کنم. و در بیت 7 و بیت آخره که میگه روز مرگم نفسی مهلت دیدار بده، تا چو حافظ ز سر جان و جهان برخیزم. میگه هنگام مردنم لحظه‌ای جلوه‌گر شو، لحظه‌ای خودتو نشون بده، تا حافظوار به رندی دست از زندگی و دنیا بشویم و با خیال راحت برم. یعنی قبل از مرگم خیالم راحت بشه از دیدن تو، از احساس کردنت، با من بودنت. بریم سراغ تعبیر و تفسیر این غزل برای امروز خودم و خودت. خب در همین ابتدای امر اینو بگم که مفتخرم با حالی خوب، با دلی پر امید این نوید و مژده رو بدم از این که این پیام به شدت حال خوب کنه، به شدت صحبت از عشق، امید، آرامش، ثروت و کلن حال خوب داره. در ابتدای هم میگه که تا موقعی که زمان هست و فرصت داری از موقعیت‌های پیش روت درست استفاده کن. این موقعیت‌ها میتونه تو رو به هدفت خیلی نزدیک کنه. پیام میگه که الان که از اراده کافی برخوردار هستی، پس هرگز ناامید نباش، به خدا توکل کن و با مشورت توی کارا موفقیت خودتو تضمین کن. مشورت به شدت مهمه و داره توصیه میکنه تو رو به انجام این امر. قبلا هم گفتیم شاید خیلی به شانس اعتقاد نداشته باشیم، ولی این صحبت از بزرگان بوده که سراغ داریم کسانی رو که بیشتر فعالیت میکنن، بیشتر در معرض خوششانسی قرار میگیرن. و اگر بخوام پیام امروز یک جمع‌بندی کنم، میشه که این نوید و مژده نصیب تو که به زودی قراره به نیتی که کردی برسی.
نگران فرصت ها نباش، از دستت نمیره، از کفت نمیره. پیش از اون که مهلت به سر بیاد، دست تقدیر به یاریت میاد و اون چه که در آرزوش هستی برات مهیا میشه، به شرط اینکه همچنان امیدوار و پر تلاش باشی. این بود پیام امروز. مرسی که حوصله کردی تا اینجا همراه من بودی. اگر به تازگی وارد چنل شدی، باید بگم که توی چنل راز من حافظ خوانی و انرژی خوانی انجام میدم و اگر به این موضوع علاقه‌مند هستی حتما چنل رو سابسکرایب کن و با ما در این زنجیره پر از امید و انرژی همراه باش. روز یعنی همه شهر پر از بوی خداست. آبری گفت که این مطلق نادیده کجاست؟ شاپرک پر زد و با رقص خدا هسته سرود. چشم دل باز کن، این بسته به افکار شماست. پوینده باشی و پایدار.